مگه از این کیف خوشگل‌تر هم داریم. یه بافت خیلی شیک و جذاب با یک پترن دو رنگ. ببینید چقدر خوشگله. مطمئنم که شما هم از این طرح خوشتون میاد. بافتش به شدت ساده و راحته و میتونید این کیف خوشگل رو ببافید. لوازمی که ما برای این کیف نیاز داریم: کفی چرم هست، احتیاج داریم به نخ رافیای تابیده. برای این سایز من حدود 390 گرم نخ استفاده کردم. ترکیب دو رنگ مشکی و کرم. احتیاج داریم به یک بند چرم که بهتره همرنگ کفی چرم باشه. ابعاد کیف من 36 در 22 شده. شما میتونید این کیف رو با مکرومه هم بافت بزنید. مکرومه پلی استر 2 سوزنه و 3 سوزنه. نکات کامل در حین آموزش گفته شده. کافیه که آموزش رو نگاه کنید که بتونید این پترن دو رنگ بافی رو کامل یاد بگیرید. با یادگیریش میتونید کیف های کوچیکتر و مدل های دیگه هم با خلاقیت خودتون بافت بزنید. برای بافت این کیف بهتره که روی کفی چرم بافت بزنید، کارتون قشنگ‌تر در میاد. حالا اگر کفی چرم هم در دسترستون نبود میتونید کفی بافت ببافین که بهتون میگم برای این سایز کیف چه تعداد زنجیره بزنید، چند رج کفی رو ببافید. ببینید این کفی که من الان اینجا دارم 25 در 8 هست. خب این کفیش استاندارده. از این بزرگتر تهیه نکنید چون مدل کیف یه طوریه که بزرگ میشه. پس در همین اندازه یا کوچیک‌تر ولی از این بزرگتر تهیه نکنید. اصلا پیشنهاد نمیدم بهتون. حالا اگر بخواید خودتون کفی ببافین، ببینید این قسمت طولش 25 بود. خب شما میاین به اندازه 3 سانت کمتر یعنی 22 سانت زنجیره میزنید. حالا با مکرمه یا رافیا به اندازه 22 سانت که زنجیره بزنید 3 الی 4 سانت که ببافین کفی به 25 سانت میرسه. طبق آموزش کفی بیزی که توی کانال هست و من قسمت بالای صفحه براتون الان توی قسمت کارت میذارم که راحت‌تر دسترسی داشته باشید. خب حالا مدل بافت ببینید این مدلش طوری هستش که ما اگر بخوایم همه سوراخ‌های کفی رو پایه‌های جفت بزنیم مدل خیلی بزرگ و کیفمون حالت قایقی به خودش میگیره. پس ما میایم یه دونه پایه رو جفت میبافیم، دو تا رو تکی، یه دونه جفت، دو تا تک. برای نخ مدل اصلی که من بافتم با نخ رافیای تابیده هست، دو رنگ مشکی و کرم. اما چون خب رنگ مشکی توی آموزش نشون داده نمیشه من اومدم از دو تا ترکیب رنگ روشن قرمز و زرد استفاده میکنم که مدل رو کاملا در حین آموزش ببینین. این نخیم که الان دارم آموزش میدم مکرمه پلی استر 3 سوزنه هست. نخهای مناسبی که برای این بافت مناسب هست یکیش رافیای تابیده است یعنی همونی که من کیف رو باش بافتم، مکرمه پلی استر 3 سوزنه و 2 سوزنه هست. با تک سوزنه پیشنهاد نمیدم. حالا اگر با کانوا هم بخوایم بافت بزنید کانوایی استفاده کنید که ضخیم باشه مثل کانوای چلسی، ضخامتش به این اندازه باشه میتونیم بافت بزنید. خب شروع کار ما باید داخل این قسمت هایی که روی کفی سوراخ هست رو با بافت پر کنیم. ابتدا ببینید این قسمتی که چرم داره سمت خودتون باشه، قلاب رو وارد پایه میکنید، سوراخ میکنید. قلابی هم که باهاش بافت میزنید، حالا من رافیا و پلی استر رو با 3.5 میبافم. اگر قلاب نختون 2 سوزنه هست با 2.5 بافت بزنید. اگر هم کانوا هست که قلاب مناسب روش نوشته شده. خب ببینید به این صورت یک بار دیگه انجام بدم. من قلاب رو وارد سوراخ کفی میکنم. سعی کنید از همین قسمت گوشه کار رو شروع کنید که کارتون تمیز در بیاد. نخ رو جلوی قلاب گیر میدم و از داخل این خونه این رو رد میکنم. اولین پایه رو پایه جفت میزنم. این اصلا جزء بافت ما حساب نمیشه اولی، یعنی ما فقط نخ رو آوردیم توی بافت. یه دونه اینجا میبافم، یه دونه بعد از اینکه رجم تکمیل شد میبافم، بعد میام به اولی وصل میکنم که در اصل بشه 2 تا پایه جفت. خب گفتیم ما اگر بخوام کل سوراخ‌های کفی رو پایه‌های جفت بزنیم مدلمون خیلی بزرگ و قایقی در میاد. پس میایم یه دونه رو جفت میزنیم، بعد 2 تای بعدی رو تک یعنی یه دونه داخل هر خونه. با هر نخی هم که کار کردین کفی آماده‌ای که دارین بافت میزنین به همین روش انجام بدین.
کفی بافت اگر بافتین، بعد از اینکه کفی رو بافتین باید لبه‌گیری کفی رو انجام بدین، دورش با کوتاه بزنین، بعد مدل رو. کفی بافت حتما داخل شلاقی میخواد که استفاده بشه که کاملا سفت وایسه، ولی در کل پیشنهاد من اینه که از کفی چرم آماده استفاده کنید توی همین اندازه‌ای که بهتون گفتم. خب یه دونه جفت، 2 تا پایه تک، بعدی جفت. ببینید این نخ اضافه شروع رو همزمان با این پایه هایی که دارین میبافین نگه دارین و همزمان ببافینش. خب بعدی میشه جفت، یعنی 2 تا پایه داخل یک سوراخ. 2 تای بعدی تک، یعنی داخل هر پایه یه دونه. این یک، این دو. بعدی جفت، یک و دو. 2 تای بعدی تک. خب این میشه دورگیری اولیه کفی که به این صورت کامل میکنیم. یه دونه پایه جفت، یعنی 2 تا پایه داخل یه سوراخ، 2 تا پایه تکی، یعنی داخل هر سوراخ یه دونه بافت میزنیم. خب به انتهای رج که رسیدیم، 2 تا پایه تکی داریم، میرسیم به اینجا که باید اتصال بدیم. اینجا گفتیم باید پایه ما جفت بشه، یه دونه رو بافتیم. این اولین پایه بود که نخ رو آوردیم توی بافت و گفتیم جزء بافت حساب نمیشه. پس میام یه دونه پایه داخل این قسمت دوباره میبافم. حالا میام به اولی اتصال میدم، به اولین پایه، یعنی اینجا نه. قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرم، نخ رو از اینجا رد میکنم. نخی که جلوی قلاب هست از داخل نخ روی قلاب باید رد بشه. این میشه رج اول ما. حالا ما تا 2 رج باید پایه کوتاه ببافیم. میام یه خونه جلوتر، یعنی روی اولین پایه تکی از اینجا. قلاب رو زیر 2 تا گندمیا میبرم، نخ رو از اینجا رد میکنم، یه پایه میبافم. دوباره یه خونه میام جلوتر، قلاب رو زیر 2 تا گندمیا میبرم و بافت پایه کوتاه میزنم. یعنی روی همه پایه های رج قبل بافت پایه کوتاه میزنم تا برسم به سر رجب. خب این رج که تکمیل شد، رسیدیم به سر رج. خب اینجا دیگه پایه بست نمیزنیم که بافتمون حالت پلکانی بشه. مستقیم میام از روی پایه بعدی که اینجا هست، قلاب رو زیر 2 تا گندمیا میبرم و دوباره بافت پایه کوتاه رو ادامه میدم. روی همه پایه کوتاه های رج قبل یک بار دیگه بافت پایه کوتاه رو تکرار میکنم. بعد از رج بعد مدل رو میبافیم. برای بافت پایه کوتاه دقت کنید که حتما قلاب رو زیر 2 تا گندمیا ببرید. خب ما 2 رج پایه کوتاه رو بافتیم، حالا میخوایم مدل رو ببافیم. ببینید برای بافت مدل اینجا اولین پایه ما هست. خب ما از یه خونه قبلش باید تعویض رنگ انجام بدیم. پس این خونه رو نصفه میبافم، یعنی دیگه با رنگ قرمز کار رو یکی نمی کنم. 2 تا نخی که روی قلاب دارم رو با رنگ جدید، حالا با هر رنگی که مد نظرتون هست، یکی میکنید. نخ رو جلوی قلابمون گیر میدیم و از داخل این 2 تا خونه رد میکنیم. به این صورت هم آخرین پایه بافته میشه، هم تعویض رنگ انجام میشه. خب حالا برای بافت مدل اینجا رو دقت کنید. ببینید این اولین پایه کوتاه ما هست. خب یک مقدار میام پایینتر که اینجا میشه پایه بست اولمون. قلاب رو از اینجا وارد بافتم میکنم. نخ رو از اینجا رد میکنم. اینجا الان نخ من پیچ خورده. قلاب رو خارج میکنم، نخ رو درست میکنم، دوباره میذارمش رو قلاب. حالا پایه رو میبافم. ببینید این نخ زرد رو شما دقت کنید، ما زیرش یک پایه داریم. اینو دیگه نمیبافم. میام یه خونه جلوتر، اینجا یه دونه پایه کوتاه معمولی میبافم. این پایه‌ای که الان ما بافتیم پایه کوتاه کشیده است، یعنی یه رج اومدیم پایینتر. پایه بعدیمون که اینجا میشه پایه کوتاه معمولیه، یعنی اینجا قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرم، یه دونه پایه کوتاه معمولی میبافم. دوباره برمیگردم داخل همین پایه که اولین پایه کوتاه کشیده رو بافتم، یه دونه کشیده یه دیگه همینجا میبافم. اگر احیانا نختون پیچ میخوره، حتما باید پیچ نخ رو بگیرید. ببینید الان پیچ خورده. اولین
حلقه نخ رو خارج میکنین، نخ رو به این حالت برگردونین که درست در بیاد، بعد بیارینش رو قلاب و ببافینش. ما در از 3 تا پایه اینجا بافتیم. این اولین پایه کوتاه کشیده است که اومدیم یه خونه پایین‌تر. این پایه کوتاه معمولیمون هست. اینم پایه کوتاه کشیده که از کنار همین پایه بافته شده. خب ببینید خونه بعدی رو رها میکنم. این پایه رها میشه، میام پایه بعدی یه دونه پایه کوتاه کشیده میبافم، یعنی یک مقدار میام پایین‌تر. اگر بخواین خیلی کشیده بشه این نخ، میتونید یه خونه بیاین پایین‌تر، یعنی ببینید از اینجا ما در اصل باید از اینجا ببافیم. اگر میخواین این پایه کشیده تر بشه، باز یه رج بیاین پایین‌تر، از اینجا قلاب رو وارد بافت کنید. این دیگه سلیقه‌ای هست. خب اولین پایه رو ما میبافیم. ببینید یک خونه قرمز الان زیر نخ زردم قرار گرفته. این رو دیگه نمیبافم. میام یه خونه جلوتر یه پایه کوتاه معمولی میبافم. دوباره برمیگردم داخل همین پایه یه دونه پایه کوتاه کشیده میزنم. هر جا که نختون پیچ خورده از داخل قلاب رو آزادش میکنین، درست میکنین، بعد میبافین که ببینید نخا به این حالت تمیز در بیاد. یه خونه رها میکنم. ببینید این خونه‌ای که الان زیر نخ زردم هست، این مربوط به همین پایه است. خونه بعدیش رها میشه، میام این خونه جلوتر. حالا گفتم اگر بخواین کشیده تر ببافین، به جای اینکه قلاب رو اینجا وارد کنید یک مقدار میایم پایین‌تر، یعنی اینجا. اگر هم بخواین مثل اولین خونه بشه که از اینجا قلاب وارد بافت میشه. خب ببینید از اینجا قلاب رو وارد بافت میکنید، پایه رو میبافین. یه خونه میایین جلوتر، یه پایه کوتاه معمولی میبافین، دوباره بر میگردین اینجا داخل همین پایه دوباره یه دونه کشیده میبافین. اینجا الان نخ من پیچ خورده، از داخل قلاب آزادش میکنم، بعد میبافمش. این میشه رج اول بافت ما. به این صورت ما کامل میکنیم. خب این رج رو من تکمیل کردم، رسیدم به انتهای رج. ببینید 2 تا پایه برام باقی مونده. من این 2 تا پایه رو الان اینو که بافتم توی مدل های قبل باید یه خونه رها می‌کردیم، بعد اینجا بافت می‌زدیم. خب اینجا من برای اینکه کارم دیگه خیلی جمع نشه، میام دیگه این خونه رو رها نمی‌کنم، از زیر همین خونه مدل رو میبافم، یعنی یه پایه کوتاه کشیده، پایه کوتاه معمولیم رو اینجا میزنم، بعد برمیگردم دوباره این پایه کوتاه هم رو از این قسمت تکمیلش میکنم. ببینید مدل به این صورت میشه. حالا ما یه رج پایه کوتاه دوباره روی همه این پایه ها داریم، دوباره تعویض رنگ و این مدل که وسط این مدل ها بافته میشه که در ادامه بهتون میگم. خب شروع میکنیم روی این پایه ها بافت پایه کوتاه میزنیم. اولین پایه ما اینجا هست، یعنی اولین پایه کوتاه کشیده از رج قبل. قلاب رو زیر 2 تا گندمی ها میبرم و بافت پایه کوتاه رو میبافم. احتیاج به زدن پایه بست نداریم، چون پایه بست باعث میشه که یک خطی روی بافت ما بیفته. ببینید ما از هر گل 3 تا پایه داریم. این مربوط به پایه کوتاه کشیده است، این مربوط به پایه کوتاه معمولی، این مربوط به پایه کوتاه کشیده. خب این رج پایه کوتاه ها رو تکمیل میکنیم تا بریم که رج بعد تعویض رنگ داریم و مدل یک کمی متفاوت میشه. خب ما یه رج پایه کوتاه روی مدل بافتیم. اینجا دوباره تعویض رنگ داریم و باید مدل رو تکرار کنیم. ببینید برای تعویض رنگ میتونید نخ رو، این نخ قرمزی که الان میخوایم باش بافت بزنیم رو بکشیم بیارین اینجا باش بافت بزنیم، بیارینش روی قلاب و ببافید، یا اینکه قیچی کنید. به نظر من اگر قیچی کنیم بهتر، چون دیگه هیچ نخی روی کیف نمیافته. ببینید این چون مکرومه هست باید سر نخ سوزونده بشه، پس سر نخ رو میسوزونید. حالا برای بافت مدل دقت کنید، من آخرین پایه کوتاه که مربوط به آخرین پایه کوتاه کشیده بود رو بافتم. اینجا چون ما تعویض رنگ داریم این رو دوباره باید نیمه ببافیم، یعنی کار رو میشکافم، 2 تا نخم روی قلاب هست ولی دیگه با رنگ زرد یکی نمی کنم. تعویض رنگ دوباره با رنگ قرمز هست به این صورت. خب حالا میخوایم مدل رو ببافیم. ببینید برای مدل دقت کنید من از کجا قلاب رو وارد پایه میکنم. ما از رج قبل یه پایه کوتاه کشیده، یک پایه کوتاه معمولی، یه دونه کشیده داشتیم. قلابمون رو باید بیاریم زیر پایه کوتاه معمولی، یعنی اینجا وارد بافت کنیم. نخ رو از اینجا رد کنیم بیاریم به سمت خودمون.
ببینید قلاب رو میارم زیر پای کوتاه معمولی، از اینجا ردش میکنم. الان نخ من پیچ خورده، قلاب رو خارج میکنم، دوباره نخ رو میارم روی بافت، روی قلاب و اینجا پایم رو میبافم. خب این پایه رو من اینجا بافتم. این کوچولو این پایه رو بدین این برتر، اینجا این وسط یه دونه پایه کوتاه معمولی رو ببافین. این نخهای اضافه رو هم از سمت پشت ببافین که سفت بشه. دوباره برمیگردین داخل همین یه دونه پایه کوتاه کشیده میزنید. یعنی ما پایه کوتاهای کشیدمون رو کنار هم داخل یک پایه باید ببافیم. اینجا ببینید نخ پیچ خورده، از داخل قلاب آزادش میکنم، دوباره میبافمش. میام روی گل بعدی، گفتیم پایه باید از زیر این پایه کوتاهی که ما بین پایه کوتاهای کشیده داشتیم، یعنی اینجا وارد بافت بشه. الان پیچ خورده، آزادش میکنم، پایم رو میبافم. ببینید اینجا پایه کوتاه هم رو میزنم، دوباره برمیگردم داخل همین پایه یه دونه پایه کوتاه کشیده میبافم. هر جا که نخ پیچ میگیره باید آزاد کنین، درست کنین، بعد ببافین. دوباره نکنید. میام روی گل بعدی، قلاب رو زیر این پایه کوتاه معمولی میبرم، پایه رو میبافم. ببینید اینجا که پایه بافته شده، پایه نخ قرمز، خونه بعدیش پایه کوتاه معمولی بافته میشه. دوباره برمیگردم داخل همین پایه یه دونه پایه کوتاه کشیده میزنم. یک بار دیگه من تکرار میکنم. ببینید این گل ما اینجا هست، یه دونه پایه کوتاه معمولی ما الان از این زیر داریم. ببینید اینجا هست. قلاب رو میارم زیر این پایه، ببینید این بافته شده. پایه بعدیش رو پایه کوتاه معمولی میبافم، دوباره برمیگردم داخل همینجا یه دونه پایه کوتاه کشیده میزنم. خب این رج رو به این صورت کامل میکنیم. یه رج پایه کوتاه، دوباره تعویض رنگ و تکرار همین مدل. ببینید من رسیدم به انتهای رج. یه پایه کوتاه کشیده، یه دونه معمولی، دوباره یه دونه کشیده از این قسمت، یه رج پایه کوتاه از روی همه پایه ها، یعنی این رجی که بافتیم دوباره بافت پایه کوتاه، مثل رجی که با رنگ زرد کار رو داشتیم و میبافتیم. خب الان ما رج پایه کوتاه ها رو داریم. ببینید برای پایه کوتاه ما از هر گل 3 تا پایه داریم، یک کشیده، یک معمولی، یک کشیده، یک کشیده، یک معمولی، یک کشیده. قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و بافت پایه کوتاه رو میبافیم که این رج تکمیل بشه. رج بعد دوباره تعویض رنگ و مدل رو داریم. مدل کلا تکرار همین قسمت ها هست، فقط تعویض رنگ و اینکه از کجا باید شروع بشه رو توی رج بعد بهتون توضیح میدم که کامل یاد بگیرید. حالا تو هر اندازه‌ای که مد نظرتون هست بلندای کیفتون رو میبافین. ببینید به آخرین گل که رسیدین، آخرین پایه رو که میخوایم ببافین که میشه پایه کشیده، این رو باید نیمه ببافین. یعنی 2 تا نخ رو میارین روی قلاب با همین رنگی که داشتیم میبافتین، ولی یکی دیگه نمیکنین، با رنگ جدید باید کار رو یکی کنین که هم این پایه تکمیل بشه هم نخ جدید بیاد توی بافت. دوباره برای بافت مدل میایم سراغ این گل. ما بین این 2 تا پایه کوتاه کشیدمون یه دونه پایه کوتاه معمولی داریم که الان نکنید اینجا هست. قلاب رو من میارم زیر این پایه، نخ رو میکشم میارم به سمت بالا و بافتم رو میبافم. الان اینجا نخ من پیچ خورده، آزادش میکنم، بعد میبافمش. بعد میام یه خونه جلوتر یه دونه پایه کوتاه معمولی میبافم، دوباره برمیگردم اینجا پایه کوتاه کشیدم رو داخل همین پایه میزنم. میام سراغ گل بعدی. ببینید از قسمت زیر پایه کوتاه که ما بین این 2 تا هست پایه کوتاه کشیدم رو میبافم اولی رو. بعد از اینکه این پایه زر رو بافتیم خونه بعدیش پایه کوتاه معمولی بافته میشه، دوباره برمیگردیم اینجا پایه کوتاه کشیده رو کنار همین میبافیم. دوباره میام سراغ گل بعدی.
از زیر این پای کوتاه معمولی پای کوتاه کشیده رو میبافم. بعد پای کوتاه معمولی، دوباره پای کوتاه کشیده از داخل همین پایه. کل بافت بدنه کیف ما همین هست. این رج مدل که تکمیل شد، یه رج پای کوتاه داریم، دوباره تعویض رنگ و بافت مدل، دقیق به همین چیزایی که بهتون آموزش دادم. کل بدنه کیف ما به این صورت هست. این مدل خیلی خوشگلیه. خب حالا بهتون بگم، ببینید مکروم جمع نمیشه بافت، دقیق سایز و قالب همین کفی داره بافته میشه میاد بالا. خب ولی رافیا اینجوری نیستش. رافیا به خاطر جنس نخش کیف یه ذره حالت قایقی میشه، یعنی از این دو طرف یه ذره کیف بازتر میشه. خب حالا این رو بعدا بهتون میگم چی کار کنید. این مدل رو به همین صورت، حالا تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست میبافید. این الان کیف من با نخ رافیاه. گفتم ببینید از دو قسمت یه ذره بافت به سمت بیرون متمایل میشه و حتما رافیه باید اتو هم بخوره. بهتون میگم به چه صورتی. حالا طول عرض کیفم رو اول بهتون بگم. مدل رو من بافتم با توجه به آموزشی که بهتون دادم. ببینید قسمت طول کیف من 37 سانت شده، قسمت عرضش 21 سانت. ما برای قسمت بالای بافت چند رج ساده بافی داریم، یعنی بافت پای کوتاه. آخرین رجی هستش که من اومدم مدل رو با نخ مشکی زدم، یک رج پای کوتاه هم رو بافتم. حالا میخوام چند رج بافت پای کوتاه رو تکرار کنم. اینجا ببینید چون با نخ رافیه اول توضیحش رو بدم. با نخ رافیه گفتم چون بافت ما یک مقدار کیفالت قایقی داره به خودش میگیره، ما میایم توی این رجی که الان میخوام آموزش بدم پایه کم میکنیم. بعد ما بقیه رج‌ها دیگه پایه کم نمیکنیم، هر تعداد پایه‌ای که داریم رو میبافیم. ولی با مکرمه لازم نیست که شما پایه‌ای رو کم کنید. این رج آخر مدل رو که بافتین میان چند رج 3 الی 4 رج حالا پایه کوتاه رو تکرار میکنین، احتیاج به کم کردن نداره. رافی گفتم به خاطر جنس نخش یک مقدار کیفالت قایقی به خودش میگیره. حالا برای اینکه قسمت بالای کار رو ما جمع کنیم، میایم هر 10 تا پایه یه خونه رها میکنیم، یعنی 10 تا پایه رو میبافیم، پایه 11 رو جا میندازیم و نمیبافیم. اینجا نخ من چون مشکیه توی فیلم شاید مشخص نشه، ولی بهتون میگم شما فرض رو بر این بگیرید که من 10 تا پایه رو بافتم، الان رسیدم به پایه 11 هم که اینجا هست، این رو نمیبافم، میام یه خونه جلوتر میبافم. هر 10 تا پایه ما این کار رو تکرار میکنیم. خب بعد که بافتین حتما نخ رو بکشین که روی بافتتون سوراخی ایجاد نشه. پس هر 10 پایه یک پایه رو نمی بافیم. بعد که تکمیل شد میایم 3 الی 4 رج همین بافت پای کوتاه رو تکرار میکنیم، هیچ کاهشی هم نداریم. این رو حالا دیگه اندازش دست خودتون، اگر دوست داشته باشین میتونید بیشتر هم ببافید. این قسمت رو میبافیم تکمیل بشه تا بریم سراغ ادامه آموزش. بعد از اینکه این پای کوتاه ها رو بافتین، حالا تا هر اندازه‌ای که مد نظرتون هست. ببینید من با نخ رافیا با اون پای کوتاه اولی که مربوط به این مدل بود در کل 3 رج بافتم. بافت رو به قسمت انتهای گوشه که رسیده، یعنی سر رجمون که رسید، دیگه نخ رو با اینجا قطع کنیم. نخ رو بکشین از داخل بافت آزادش کنین، بیاین یه خونه جلوتر از آخرین خونه‌ای که پای کوتاه بافتین از سمت داخل قلاب رو وارد بافت کنید. این نخ رو جلوی قلاب گیر بدین و نخ رو بکشین به سمت داخل کیف. حالا اینجا این نخ رو از لابلای این خونه ها باید ردش کنین، سر نخ رو باز کنین، 2-3 تا گره بزنید و در نهایت اضافهش رو قیچی کنید. خب حالا برای اتو کشی ببینید باید از سمت داخل کیفی که با رافیا بافته شده حتما باید اتو بخوره. از سمت داخل کیف رو به این حالت باز میکنید و اتو رو روی بافت قرار میدید. ببینید به این صورت اتو رو میذارین داغ میشه، بعد میذارینش داخل کیف، دکمه بخارش رو هم میزنید که کیف قشنگ خوشگل و خوش فرم وایسته. این یک طرف رو از این طرف اتو میزنید، این قسمت رو هم از این طرف اتو میزنید. این میشه نحوه اتو کشی کیف.
رو تو زدین، باید این قسمت‌های بند رو وصل کنید. ببینید اینا بندهایی هستش که به این حالت جای سوراخ داره. 4 تا از قسمت بالا، 4 تا از قسمت پایین. شما نخ همرنگ کیفتون که دیگه به رنگ چرم هم بخوره، نخ رو داخل سوزن پلاستیکی میکشین و به حالت ضربدری تا 2 مرتبه این قسمت‌ها رو میدوزین که کار سفت بشه. برای آسترکشی من یک روش آسترکشی خیلی ساده و راحت برای مدل کیف هایی که به حالت دور بافته میشن توی کانال آموزش دادم. لینکش رو الان قسمت بالا میتونین نگاه کنین. دیگه این ساده ترین روش آسترکشی برای این مدل کیف ها هست. آستر و زیپ رو به هم میدوزین و در نهایت به داخل کیف وصل میکنید. زمانی که تکمیل شد آستر رو داخل کیف قرار میدین. از این قسمت گوشه از سمت راست به چپ آستر رو یک مقدار پایین تر از لبه کیفتون قرار میدین و این قسمت ها با نخ خیاطی و کوک های ریز این قسمت ها رو وصل میکنید تا اینجا. تا این قسمت که وصل کردین نختون رو قیچی میکنید، دوباره از این طرف کار رو شروع میکنید برای اینکه قسمت دسته کیف جابجا نشه. پس حتما به این روش بدوزین. اگر هم دوست ندارین که آستر بزنین، فقط زیپ میخواین کار کنین، زیپ رو به همین صورت یک مقدار پایین تر از لبه کیف قرار میدین و با کوک های ریز به داخل کیفتون میدوزین. خب این هم از آموزش این کیف خوشگلمون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین و اگر هم از این کیف خوشگل بافتین نمونه بافت های قشنگتون رو برام بفرستین.